سلام بچه‌ها، به کانال World of Facts خوش اومدید. من مهدی هستم، امروز براتون لیست 8 تایی از بازی‌هایی آماده کردم که باورتون نمیشه اوریجینال نیستند. اینکه ایده خلاقانه و جدید داشته باشید واقعا سخته و به همین دلیل کلی از بازی‌ها از ایده‌های بقیه استفاده می‌کنن که مطمئنم شما از بعضی از اونها مطلع نیستید. من امروز به 8 مورد اشاره می‌کنم. شماره 8، راکت لیگ. راکت لیگ در حال حاضر یکی از موفق‌ترین بازی‌های مالتی پلیئر به حساب میاد که در نگاه اول خیلی ایده جذاب و جدیدی داره، چرا که اونا گرفتن دو تا چیز موفق، یعنی بازی‌های ریسینگ و فوتبال رو با هم دیگه تلفیق کردن و تونستن همچین چیزی رو ایجاد بکنن. شما توی بازی راکت لیگ یک سری ماشین دارید و توی دو تا تیم باید به هم دیگه گل بزنید، اونم توی یک محیطی که کاملا بسته است. همونطور که گفتم در نگاه اول این ایده خیلی جدید و خلاقانه به نظر میرسه، اما جالب بدونید که از همچین ایده‌ای خیلی وقت پیش، یعنی در سال 1991 استفاده شده بود. یه بازی وجود داره به اسم وایلد که برای آتاری ST عرضه شده. همونطور که میبینید توی این بازی دو تا تیم وجود دارن که اعضاشون همه ماشین هستن و حالا این دوتا باید چیکار بکنن؟ باید با یک توپ به هم دیگه گل بزنن. همونطور که میبینید این ایده دقیقا توی بازی وایلد ویلز به کار رفته بود، اما از اونجایی که کنسول آتاری ST اصلا کنسول موفقی نبود، مسلما این بازی هم اونقدر به شهرت دست پیدا نکرد تا اینکه راکت لیگ اومد دوباره از این ایده استفاده کرد و در حال حاضر شما میبینید که این بازی چقدر طرفدار داره. شماره 7، سوپر اسمش بروز. شاید شما الان فکر کنید بازی های فایتینگ مثل مورتال کامبات، تکن و یا استریت فایتر بیشترین تعداد پلیئرها دارن، اما در کمال تعجب باید بهتون بگم که سوپر اسمش بروز از همه این بازی ها فروش بیشتری داشته و طرفدار خیلی زیادی داره. همه فکر میکنن دلیل موفقیت سوپر اسمش بروز راسترشه، یعنی کاراکترهایی که شما میتونید داخل اون بازی انتخاب بکنید، چرا که نینتندو گرفته همه کاراکترهای مورد علاقه بقیه فرانچایزهای خودش رو توی این بازی دور هم جمع کرده و حالا اونا دارن با هم دیگه مبارزه میکنن. اما یه چیز دیگه هم در مورد بازی سوپر اسمش بروز وجود داره و اونم گیم پلیشه که شبیه بقیه بازی های فایتینگ نیست. شما توی این بازی روی یک سری پلتفرم که هی بالا و پایین میشن باید با بقیه مبارزه بکنید. در همین حین باید حواستون به محیط اطرافتون هم باشه، چرا که اونا میتونن به شما صدمه بزنن. یک سری سلاح هم در کل مپ وجود داره که شما باید اونا رو بردارید و باهاشون مبارزه بکنید. همونطور که گفتم این گیم پلی خیلی جدید به نظر میرسه، اما 5 سال قبل از اینکه اولین بازی سوپر اسمش بروز عرضه بشه، یعنی در سال 1996، یه بازی وجود داشت به اسم اوت فاکسیز که توی اون شما کنترل 7 قاتل رو به عهده داشتید. این قاتل ها توی یک آرنا با همدیگه مبارزه میکردن و باید همدیگر رو میکشتن. همونطور که نگاه میکنید خیلی از ایده‌هایی که داخل بازی سوپر اسمش بروز بوده اول توی اوت فاکسیز به کار رفته. به عنوان مثال مراحل بازی، یک سری پلتفرم های چند مرحله‌ای که شما باید ازشون بالا پایین برید. حواستون باید به محیط اطراف باشه، چرا که ممکنه اونا به شما صدمه بزنن. حتی سلاح هم داخل مپ وجود داره که شما باید اونا رو بردارید. همه اینا داخل بازی سوپر اسمش بروز هستن، اما متاسفانه اوت فاکسیز هیچ وقت نتونست به شهرت دست پیدا کنه با توجه به اینکه واقعا در سالی که عرضه شده بود از بقیه بازی‌های فایتینگ با اختلاف خیلی زیادی خلاقانه‌تر بود. اما توی اون دوره بازی‌های سه‌بعدی بیشتر روی بورس بودن و از اونجایی هم که استریت فایتر با اختلاف زیاد بازار درو کرده بود، اوت فاکسیز هیچ وقت نتونست به شهرت دست پیدا بکنه. شماره 6، شورش در شهر. همه کسایی که سگا داشتن احتمالاً شورش در شهر رو بازی کرده باشن، یکی از معروف‌ترین بازی‌های بیت‌ماپ که ما باهاش کلی خاطره داریم. اما خب جالب بدونید که این بازی به هیچ عنوان اوریجینال نیست، بلکه داستان خیلی پیچیده‌ای داره. شورش در شهر در واقع از روی یک بازی به اسم فاینال فایت درست شده. فاینال فایت یک بازی بیت‌ماپ بود که به صورت انحصاری برای SNES ساخته شده بود، اما از اونجایی که سگا نمیخواست از این ژانر عقب بیفته، از اون بازی گرفتن به صورت کامل کپی کردن و تونستن شورش در شهر رو ایجاد بکنن که همونطور میبینید این دوتا بازی خیلی خیلی به همدیگه شباهت دارن، حتی کاراکتراشون هم شبیه همدیگه است. اما یه نکته باحال دیگه وجود داره، اینکه خود فاینال فایت هم از ایده جدیدی استفاده نکرده بود. در واقع بازی فاینال فایت گرفته بود از یک عنوان قدیمی‌تر، یعنی دابل دراگون اسکی رفته بود. دابل دراگون برای NES عرضه شده بود، اما سازنده فاینال فایت گرفتن اون رو یه سری تغییرات کوچیک دادن و بعد برای SNES عرضه کردن که خب در کمال تعجب فاینال فایت نسبت به اون دوتای دیگه از شهرت خیلی کمتری برخورداره، چرا که آخرین بازی فاینال فایت در سال 2006 عرضه شده بود، اما شورش در شهر 4 و دابل دراگون نیان همین 4-5 سال پیش عرضه شدند. شماره 5، کال آف دیوتی. اصلا امکان نداره شما به بازی های شوتر فکر بکنید و بعد یاد کال آف دیوتی نیفتید. خیلی از کسایی که دارن این ویدیو رو تماشا میکنن اولین بازی شوترشون کال آف دیوتی بوده،
هیچ فرانچایز اول شخص شوتری به اندازه کال آف دیوتی تا حالا نتونسته به فروش دست پیدا کنه. هر سالی که این بازی عرضه میشه با اختلاف خیلی زیادی بیشترین فروش رو داره که این نشون میده کال آف دیوتی چقدر طرفدار داره. اما فکر میکنم بعضی از شما باید بدونید که کال آف دیوتی اونقدر از ایده اورجینالی استفاده نکرده، مخصوصا بازی های اولش که برای پلی استیشن عرضه میشدن. خب این بازی ها خیلی خیلی به یک عنوان معروف دیگه، یعنی مدال افتخار، شباهت داشتن. توی اون سالها مدال افتخار با اختلاف خیلی زیادی بهترین بازی های اول شخص شوتر رو درست میکرد، مخصوصا بازی مدال افتخار فرانت لاین که در سال 2002 عرضه شد. این بازی به نبرد نورماندی میپرداخت که بعضی از صحنه های اون دقیقا از روی فیلم نجات سرباز رایان اسکی رفته شده بود. جالبه بدونید که سازنده های بازی کال آف دیوتی یعنی اینفینیتی وارد اول برای EA کار میکردن و اونا بازی مدال افتخار فرانت لاین رو برای PC پورت کرده بودن. یک سال بعد اونا به اکتیویژن میپیوندن و بعد اولین بازی کال آف دیوتی رو درست میکنن که همونطور که گفتم شباهت خیلی زیادی به مدال افتخار فرانت لاین داره. اونا خودشون هم تایید کرده بودن که حسابی از روی اون بازی الهام گرفتن. ولی در حال حاضر کال آف دیوتی کجا و مدال افتخار کجا؟ آخرین نسخه مدال افتخار مربوط به سال 2012 میشه و بعد از اون فروش پایین دیگه تقریبا میشه گفت که این فرانچایز مرده. شماره 4، رزیدنت ایویل. شاید الان بخندیم، اما توی دوره پلی‌استیشن 1 که ما بازی رزیدنت ایویل برای اولین بار تجربه کرده بودیم مثل چیز ترسیده بودیم. تا حالا هیچ وقت همچین بازی رو ندیده بودیم، اصلا سوایور رو تجربه نکرده بودیم. شاید نزدیکترین عنوان به رزیدنت ایویل سایلنت هیل بود. قبل از اون توی همه بازی‌های ترسناک شما رگبار می‌گرفتید، زامبیا و بقیه دشمنای ترسناک رو می‌کشتید و در واقع بازی‌ها بیشتر اکشن بودن تا ترسناک. خب جالب بدونید که رزیدنت ایویل اونقدر ایدهش اوریجینال نبوده و نه من نمیخوام به بازی الان این دارک اشاره بکنم. یه بازی وجود داره به اسم سویت هوم که برای NES درست شده که خب شاید الان وقتی شما دارید بهش نگاه میکنید از نظرتون هیچ شباهتی به رزیدنت ایویل نداشته باشه، اما ایده های بازی خیلی خیلی مثل همه. توی سویت هوم شما یک گروه فیلمبردار هستید که به یک خونه جن زده رفتید و میخواهید تحقیق بکنید. حالا داشته باشید که چه شباهتایی وجود داره. توی سویت هوم شما باید حواستون به اینونتوریتون باشه، چرا که حجمش محدوده و هی باید آیتم ها رو مدیریت بکنید. از اون گذشته اکشن اونقدر معنایی نداره و شما باید بیشتر زنده بمونید. تازه برای اینکه بخواید از یه قسمت خونه به یه قسمت دیگه برید باید یک سری پازل رو حل بکنید و یک کلید به دست بیارید. داستان هم روی نوت هایی که پیدا میکنید نوشته شده. همونطور که میبینید خیلی از این ایده ها داخل بازی رزیدنت ایویل مستقیما به کار رفته و اگر هنوز باور ندارید که رزیدنت ایویل خیلی از روی سویت هوم الهام گرفته به این یکی نگاه بکنید که وقتی توی سویت هوم شما میخواید از یه اتاق به اتاق دیگه برید چه اتفاقی میفته. البته این نکته رو باید بهتون بگم که هم رزیدنت ایویل و هم سویت هوم هر دوشون توسط کپکام درست شدن و سویت هوم در واقع اسم یک فیلم معروف ژاپنیه و از اونجایی هم که کپکام دیگه حق امتیاز تولید بازی از روی سویت هوم رو برای پلی استیشن نداشت، ترجیح داد یک عنوان جدید درست بکنه که اون تبدیل شد به رزیدنت ایویل. شماره 3، لیگ آف لجندز. لیگ آف لجندز در حال حاضر با اختلاف خیلی زیادی معروف ترین بازی موبا به حساب میاد. آره میدونم که دوتا دو توی ایران طرفدارای بیشتری داره، اما چه میشه کرد؟ تعداد بازیکنان لیگ آف لجندز 4 برابر دوتا دو هستن. اما یه نکته در مورد لیگ آف لجندز وجود داره، اونم اینه که این بازی به هیچ عنوان اوریجینال نیست، بلکه از ایده دوتا یا دفنس آف دی انشنت استفاده کرده، یه ماد که برای بازی وارکرافت 3 ساخته شده بود. توی اون بازی دوتا گروه وجود داشتن که باید بیس همدیگر رو نابود میکردن. شما یک سری هیرو انتخاب میکردید و بعد از بین 3 تا لاین به سمت دیگه حمله میکردید. دقیقاً همچین چیزایی هم داخل بازی لیگ آف لجندز وجود داره. اما خب یه نکته دیگه هم وجود داره. سازنده بازی لیگ آف لجندز قبلا روی همین ماد برای دوتا کار میکرده، اما از اونجایی که بلیزارد هیچ وقت به اون پیشنهاد مالی مناسبی نداد، اون ترجیح داد به رایت بره و اونجا ایده های خودش رو تبدیل به لیگ آف لجندز بکنه. شماره 2، دوم. برای مدت ها به ما میگفتن که دوم پدر بازی های اول شخص شوتر به حساب میاد. درسته که قبل از دوم بازی وولفنشتاین 3D رو داشتیم، اما هر دوتاشون توسط ایت سافتور درست شده بودن. یه نکته خیلی مهم دیگه هم در مورد بازی دوم وجود داره و اونم اینه که توی این بازی بخشی وجود داشت به اسم دس مچ که اگر بازی های اول شخص شوتر رو انجام داده باشید میدونید دارم راجع به چی صحبت میکنم. دس مچ یک جور مبارزه خیلی باحاله که شما باید بقیه رو بکشید و در طول زمان مشخصی هر کسی که بیشترین امتیاز رو داشت برنده میشه. تا همین امروز هم از دس مچ توی بازی های اول شخص شوتر استفاده میشه. اما بیاید برگردیم به سال 1987 و بازی
مینی میز که برای آتاری استی عرضه شده بود. توی مینی میز همونطور که ببینید شما یک سری توپ باحال رو کنترل میکنید و بعد به سمت همدیگه شلیک میکنید، اونم در حالت اول شخص. حالا میگیم که این FPS نیست، اما برای اولین بار توی اون بازی بود که کانسپتی به اسم دس مچ به وجود اومد، چرا که توی اون یه مسابقه وجود داشت، شما و چند نفر دیگه با همدیگه میجنگیدید و هر کسی که در طول یک زمان مشخص بیشترین کیل رو داشت برنده میشد. اما همونطور که گفتم خیلی فکر میکنن که این ایده برای اولین بار توسط دوم اجرایی شده. شماره 1، سیم سیتی. وقتی اسم بازی‌های شهرسازی به گوش میرسه همه یاد سیم سیتی میافتیم. هر کسی سیم سیتی انجام داده و شهر خاص خودش رو داخل اون ساخته. خیلی فکر میکردن که این ایده خلاقانه برای اولین بار توسط بازی سیم سیتی ایجاد شده. اما جالبه بدونید که همچین چیزی نیست. خیلی قبل‌تر، یعنی در سال 1982، یه بازی دیگه وجود داشت به اسم یوتوپیا که شاید الان اونقدر شبیه بازی نباشه، اما کانسپت شهرسازی برای اولین بار توی اون بازی بود که عملی شد. حتی از یوتوپیا به عنوان اولین بازی RTS هم یاد میکنن. توی اون دو نفر با هم دیگه رقابت میکنن. دو تا جزیره وجود داره که هر کسی باید جزیره خودش رو مدیریت بکنه، از آب و هوا استفاده خوب بکنه، ماهیگیری بکنه، گیاه بکاره و حتی ارتش درست بکنه و اینطوری جزیره مجاور خودش رو فتح بکنه. مشخصاً ایده هایی که داخل بازی یوتوپیا به کار رفته بود خیلی خیلی از زمان خودش جلوتر بود، اما این بازی توی دوره عرضه شده بود که اونقدر گیمرها علاقه زیادی به RTS و یا حتی شهرسازی نداشتن و همین دلیل بود که هیچ وقت مورد توجه قرار نگرفت. خب بچه‌ها، اینم از گیمز ما. امیدوارم که ازش لذت کافی رو برده باشید. میدونم که کلی بازی دیگه وجود دارن که از روی ایده های دیگه ای ساخته شدن، اما حد میزنم که باید از بیشتر اونا اطلاع داشته باشید. در هر حال اگر با این ویدیو حال کردید لایک و سابسکرایب فراموش نشه. آرزو میکنم روز خوبی داشته باشید و تا قسمت بعد، خدا نگهدار.